نام خداوند یکتا و مهربان، بیننده ارجمند و گرامی تلویزیون جهانی امید 24، سلام های گرم ما تقدیم یکایک شما عزیزان بیننده باد. عید شما عزیزان مبارک، و امیدوار هستم با وجودی که دل خوشی نداریم باز هم روزای خوب و خوش را به کوری چشم دشمنان وطن و مردم ما سپری کنین. خوشحال هستیم که با تقدیم برنامه ایدی در خدمت شما از سروران گرامی هستیم. در روز جمعه 21 اپریل سال 2023 میلادی برنامه سخن رو ساعت 32:01 بعد از ظهر. ما امروز به این گرامی سرویس های اخبار اصلا باز نکردیم، اما خبر اول را که ما باز کردم دیدم که سخت ناراحت کننده است و در دست چند خائن و چند وطن فروش نمک است. نمک به زخم های مردم ما پاش میده. که چند خائن کی هستن؟ بابای فراری اشرف غنی، عامد کرزی، عبدالله عبدالله و ای خائنینه که در طول مثلا 20 سال دوره جمهوریت با عیست و با آبرو و با عزت هموطنان ما به شکل از اشکال بازی کردن و امروز ای سیتن، ای سی خائن میان برای ما تبریکی ایده میدن. خب برحال غنی و عبدالله و کرزی یک طرف، اما من میفهم که این دلقک زمان، این خائن فراری، این شرف باخته بیوجدان اشرف غنی با کدام روی با کدام آبرو این بار دیگه پیام تبریکی میده. شاید تا پیام تبریکی برای خائنین و برای وطن فروش ها و برای عزت فروش هایی که طرفدارش هست بر از اونا بده که فرق بین از و اینا نیست. کسی که غنی میگه باباست باور کن که عین جرم و عین خیانت داره. من این رابطه میخواستم پیام از اینا رو خواهد صحبت کنم، اما دیدم که روز اول عید است، بگذار که اینا مانند سگان بجفن و مردم ما امروز خسته شده حتی از دیدن چیره های سیاه تاریخ تیر شده از یا چی رسه و ای که پیام های از اینا رو گوش کنن. حال عید شما مبارک بینو گرامی، و امیدوار هستم که ای اید پایانی باشه بر دردها و آلام مردم ما. شعر رک مدیروز خواندم، اموطن ما گفتن که اگر امی شعر بخوانی دوباره، البته مکر پس و پیش خوانده بودم، امی شعر برای شما دوباره میخوانم. ما نمیگیم که شاد نباشین، ولی میگیم شاد باشین، خوش باشین، یاد وطن فراموش نکنین. شاد به خاطر هر قدر که شما شاد باشین به اونم اندازه دشمنان وطن ما خوار و زبون میشن، چون دشمنای وطن ما تنها یک من در منطقه نیست، ما پاکستان و اینا رو در جهان، در امریکا اینا، تمام از اینا دشمنان سوگن خورده مردم و برای ما و شما غمنامه می نویسن. ولی خوب است که ما در برابر غمنامه های از اینا لبخند بزنیم، گرچه که خنده تلخ من از درد نشانه دارم. شیر بود شب که خواندم، شب عید است و ما میهن نداریم، در این خاک قشنگ گلشن نداریم. شب عید است و ما افسرده استیم، دور از خاک وطن پژمرده استیم. شب عید است و ما عیده نداریم، وطن تاریک و خورشیده نداریم. اگرچه غمگساریم عید مبارک، اگرچه غمگساریم عید مبارک. دل افسرده داریم عید مبارک. خوشا عید و خوشا کاشانه ما، خوشا عید در عمان ویرانه ما. دو چشمان اشک بارم عید مبارک، گلوه پر عقده دارم عید مبارک. عید شما مبارک باد، لبخند بر لبان شما جاری باد و غم و اندو و پریشانی جاودانه نصیب دشمنان مردم و میهن ما باد.
تندرستی نصیب شما عزیزان بود و جان تمام امروز و بدبختی ها نصیب کسانی که برای ما شما غم نامه می فرستند و ما را به گلیم غم نشاندند. این معمولا در گذشته ها بهانه می شد برای دید و بازدید و رفع قدرت ها و خوشی ها و در گذشته های پیش از 30 روز هفته سور ما اید می بود، برنامه های موسیقی بود، کنسرت ها بود، شادی بود، شاد بودن مردم. ولی آل ایده که من بینم، حتی امروز در این مسجد شریف امت نبی دیدم، اموطنان که تازه آمدن بر از اینا میگیم که بین ادقل بجوشین با مردمتان، با چهره های گرفته میین. وقت او رو گفتم که وقتی به نماز جماعت مردم میرن باید اول معنی جماعت بفهمن. وقتی تو جماعت میرن به این معنی است که یک جمع هم فکر هم دین و هم نظر هستن که باید اینا دور هم میشن ادقل سلام بتن که با هم دیگر اول پرسی کنن. اما اونمو خصوصیات و اونمو گرمی و اونمو عشق و علاقه و محبت بسیار کم شده. ما در این وقتا زیادتر میبینیم بخصوص در مجالس که میرین اتاقل کش کنین که پیشانی هایتان ترش نگیرین، یقصیم چیره هایی گرفتن داشته باشین. امروز مثلا در نماز عید مسجدم تقریبا یعنی اگه بگین که بیشتر از 10,000 هموطن ما نماز خواندن امروز در نماز در مسجد امت نبی، دروغ نگفتیم. اما قدر چیره های خسته و گرفته و پیشانی های ترش دیدم که من نمیفهم که چرا. حداقل یک روز رو ما شما میتونیم که شاد باشیم. اوی پیشانی های ترش و خسته را به اون وطنداران تازه آوردیم، بودن که اینا باید کمک پیشانی های خود باز کنن در مسجد که مین ادقل بازگر ها هم سلام علیک داشته باشن و با همدیگی خود آکش کنن که زمینی آشنایی و تفاهم و دید و بازدید با همدیگر بیشتر شوه. همیست که بعض هموطنان ما شکایت دارن که بعضی از هموطنان ما تازه آمدن اساساً بس بسیاری از مراوده های اجتماعی را اساسا هیچ مراعات نمی کنن. البته کسایی که در وطن خود بزرگ فکر می کردند و در ردای بالا فکر می کردند اون زیادتر اونا را مردم میگه. ولی همه که هموطن هستیم، ولی همه که در یک کشتی سوار هستیم، کشتی مهاجرت است، در یک کشتی کوشش کنیم که دستگیر همدیگر باشیم و با همدیگر یک جا باشیم. به استثنای دزدان و به استثنای خائنین و به استثنای کسایی که با عیسیت و با آبروی وطن عزیز ما بازی کردن، بقیه همگی برادریم، با هم برابریم، یک هموطن هستیم. با دوست کنار آمده نمیتونیم، با خائن کنار آمده نمیتونیم، با وطن فروش کنار آمده نمیتونیم، با کسایی که متعصب هستن، تعصب دارن، تبعیض دارن، با اونا کنار آمده نمیتونیم. ولی بقیه هیچ مشکلی با همدیگر ندارن، باید بیشتر به همدیگر نزدیک باشن، بیشتر با همدیگر آشنایی داشته باشن. به هر حال بینای گرامی، درد دل است. این چیزایی است که ما را از هم دور میسازه، که ما دیگر را شاید کمتر بگوین، چون اگر بسیار نشارات چون بزنسی از میگن بزنس ما خراب شد، ما کنش تلویزیون ما بزنسی نیست، مجبور هستیم که ما هر آنچه که احساس میکنیم که جامعه را میتونه تغییر بده، ما را بیشتر به هم نزدیک بسازه و نواقصی که هست اونا را میگیم که هموطنان خوش میشن، خانهشان آباد، ناراحت میشن، بعد از این به تلویزیون نگاه نکنن. بسیار ساده. برحال در نماز عید امسال در مسجد جامع امت نبوی هزاران تن در 3 نوبت نماز ادا کردند. دور اول با جماعت قاری صاحب ارشد، دوم با قاری صاحب فیانی و سوم قاری صاحب خالد. در عرصه دور جماعت مردم بیشتر برای نجات وطن و مردم ما از مصیبت، بدبختی و نجات مردم ما از شر تمام خائنین، تروریست‌های وحشی، جواسیس و بیگانه پرستان دها کردند که ما میگیم آمین. و امروز بینده گرامی تصمیم گرفته شد، البته پیشگام تلویزیون امید 24 است و دیگه دوستا وطنداران میخوایم که اگر دوستان با ما بپیوندن کمیسیون تشکیل میتیم.
ما روز یکشنبه آینده به شکل تاریخ هم برتان هم یعنی بگویم یکشنبه آینده 30 اپریل میشه از ساعت 10 صبح تا ساعت 12 ظهر در کنار که فاتحه خوانی های هست فاتحه شهدای اخیر در رأس اکمل امیر عزیزه در مسجد شریف امت نبوی میگیریم و هموطنان عزیز ما که خواسته باشند سم بگیرن ما برنامه ریزی میکنیم میتونن تماس بگیرن و فردا پس فردا هم اعلان میکنیم که با کی ها بیشتر تماس بگیرن چون معمولا ما با کارهای تلویزیون مصروف میباشم نمیتونم روح تمام شهدای ما شاد باد و سیاهی و نفرین همیشگی نصیب دشمنان وطن و مردم باد. خب ما بیدای گرامی بیشتر گپ نمیزنم توجه شما را به مراسم ادای نماز در مسجد جامع امت نبوی جلب میکنم. ما به دور اول جماعت رسیده نتانستم ولی در پایان نماز رسیدم. صحبت هایی با هموطنان خود داشتیم و دور دوم قسمت بیشتر فیلم برداری کردیم. گپ هایی از هموطنان ما هم هست، همین دید و بازدید ها هست و در جماعت سیوم نبودم نتانستم از اونجا هم گوشایی رو برای شما نشکم، ولی به هر حال هدف عزیز که شما ببینید که بعضی ها در بیرون از کشور میگن که غرب گرفتی دیگه دین و آیین و فرهنگ و همه چیز فراموش میکنی، بعضی ها فکر میکنن که دیگه غرب که وارد شدی دیگه نه دین است و نه آیین است و نه مکتب است و نه مسجد است و نه خدا است و نه روزه است و نه نماز است و هیچ چیز نیست، مردم غرق گناه است و کاباره است و دیسکو است و نایت کلاب است و مشروب است و مواد مخدر است و این و آن است و عزیز. در حال که خدا را شکرگزار هستیم که هر سال که میگذره بر تعداد نمازگزارا در خب دیگه مساجد ما کمتر میریم، ولی مساجد خود ما و بعضی مساجدی که در جشنات میریم خدا را شکر دارستیم که هر روز بر تعداد جوانا افزوده میشه و هر روز میبینید که جوانا بیشتر در مساجد برای ادای نماز میهند که خود از این نشان میده که جوانان ما چقدر دوست دارن که حتی که در کانادا اینجا تورستن با دین و آیین و ارزش های اسلامی خود یک جا باشن. میده گرامی توجه کنین به ادای نماز در مسجد جامع امت نبوی. دیگه مساجد من رفتن نتونستم چه که و یکم من گزارش شهری نیستم بیده گرامی که من از آتس فکر نکنم که من چه باشم در هر جای باید برم گزارش تهیه کنم. کار من فقط در ایسیدیوز تنها در مسجد نبوی و مسجد جامع اسلامی افغان ها گاهی که من میرم بعض گزارشات را ثبت نکنم و قیره اگر کسی خواسته باشه خودشان میتونن بفرستن. من از حضور شما مرخص میشم. بازم عید شما مبارک، ایام به کامتان باد. الله پاک دعا کنید که وطن ما را مردم ما را از شر تمام مصائب و بدبختی ها نجات بده. وطن داری کنید عید مبارک، خوشی و دید و عید مبارک، عید شما مبارک، خدا جان عید مبارک، تمام کمیتی خب دور اول نماز مهم وزیر فوات تعداد کسیری از مطلان بینین اشتراک داشتن و می‌بینیم که کی هست. آیشا فاروق سلام علیکم، عید شما مبارک، ایام شریف شما، عید تبریکی بتن برای وطن‌دارا. آیشا مصطفی عید شما مبارک. علیکم و رحمت الله و برکاته. عید شما مبارک. آیشا پس کنین فیا چیتانا عید تبریکی بتن. باز کتانا عید برای وطن‌دارا ما تبریکی بتن. بفرمایید. عید شما مبارک باشه. عید خود مبارک، عید کل افغان ها مبارک، عید کل مسلمان ها مبارک. خدا یک امنیت و آرامی برای تمام مسلمان ها عطا کنه. سلامت باشید. عید تان مبارک. فتاح جان عید مبارک. سلام علیکم و
رحمة الله. أيام شريفة دي رمضان بكافي ملت أفغان مخصوصا المسلماني بات دیار مهاجره کانادای خود تبریک میگم روزای عید خوش برشان تشکر رسول جان عید مبارک سلام علیکم محترم عید مبارک عبادت ها قبول زحمت هایی که کشیدی بسیار زیاد تشکر خیلی مینی خدا حق بشه برات بتن سلامت یک عید خوب و خوش برای تمام مسلمان های جهان خصوصا برای افغان های عزیز ما که دیگه تشریف دارن سلامت باشید خودت هم اجر بده پدر مادر تو خدا سلامت میرم جان عید مبارک رحمت الله و برکات و علوم عید سعید فطر برای کافه ملت شریف افغان از سنین خلق تبریک عید پرمیمانت از خداوند در صلح سرتاسری میخواهیم سلامت زنده باش خب تو که میبینین هموطنان ما چنان که اعلان شده در قبلا نماز خواندن و هر کدام رفتن آقای مسیحایی سلام علیکم عید شما مبارک تبریک عیدم بتین عید شما مبارک خاک عبادت شما قبول سلامت باشین تشکر زنده باش و اینجا هم هموطنان گرامی واسن پاچا صاحب سلام عید شما مبارک باشه عید تبریکی بتین شما برای وطندارا و همه وطندارا خداوند که صلح و آرامی و آرامش خدا وطن ما شما مستقر بسازه بلای کرتب عدالت خدا و وقت دین اسلام که همه دین اسلام برای صلح و برای آرامش مردم سلامت عزیز عذاب عزیز بدبختی عزیز نفاق خداوند ملت افغانستان سلامت داو جان احمدی سلام عید شما مبارک باشه عید شما مبارک باشه روزا و نمازا قبول خوشحال هستیم که امروز در جمع شما هستیم عید شما مبارک عید شما مبارک باشه سلام علیکم و رحمت الله و برکات یا خدا زنده باشی خداوند به پناه خود نگاه کنید که مثل همه بیچاره و غریبا رو میخورید عجله باشید سلامت باشید تشکر آمون جان ما شما عید کردیم عید شما مبارک باشه عید شما مبارک عید هموطنان ما مبارک باشه صحت و سلامتی برای همه گی میخوایم خداوند روز و روزگار همه گی ما شما را به شمول افغانان بکند سلامت تشکر آرام داشته باشید آقای السلام علیکم خواجه سفید شما مبارک صحت شما خوب جان شما جور ایام بکامتون خوب هستین آقای ارشد سلام علیکم عید شما مبارک شما نماز دادید عید خودت مبارک باشه عیدی بته بر دیگر عید تبریکی بته ندارم اگر عید تبریکی بته بر وطن دارید عید تمامتان مبارک زنده باشین عید شما مبارک باشه تبریکی بتین برای کل وطن دارا در سر تا سر جهان عید به تمام هموطنان عزیز ما چی در خارج از کشور چی در داخل از کشور از صمیم قلب تبریک میگم سلامت باشید آقای ارشد سلام علیکم عید شما مبارک نماز دادین وقت خلاص شد خیر باشه من به نوبه خود عید سعید فطر برای تمام مسلمین جهان و به خصوص هموطنان عزیز ما چی برادرایی که در خارج زندگی میکنن چی برادرایی که در وطن تشریف دارن عید برشان تبریک میگم امیدوار هستیم که روزای عید بسیار به خوبی و به خوشی سپری کنیم تشکر خب روز عید است من میخوام که پیش از پیش از این لازم پیام بدیم برای وطندار خود که هفته آینده یک شنبه آینده ما در همین مسجد خودت هم باید باشی فاتحه تمام شهدای اخیر افغانستان میخوام بگیریم در رأس اکمل شهیده که شما کلگی باید از این لازم اعلان میکنیم که شما باید در مسجد باشید زنده باشید سلامت باشید سلامت باشید سلام علیکم سلام علیکم جناب آقای صاحب خوب هستین سلامت باشید عید مبارک باشه عید خوش خورم میخواید سلامت باشین عید بر هموطنان ما تبریک بتی خورسی بر هموطنان ما در فیسبوک هم شکریم باید بخانیش خوب عید صادقانه که شایسته وطندار باشه من ندارم به خاطر چی همه کل مصیبت ها را با امی آمدنا و نظامه کسیف مردار دیگه همکاری با این نظامه کسیف وطن ایلا کردیم فروختیم آمدیم به کشورهای بیگانه ششتیم افتخار بکنیم کسی ترکیه کسی امریکا کسی امارات هم وطن فروختیم هم وطندار فروختیم حالا هم مدعی سیم که خواستم سرپرستی کشور به زیم امباد کدام اید داشته باشیم از گشتگی بگم گپ بزنم از لوچی گپ بزنم از بیخانه گپ بزنم از آوارگی و دربدری گپ بزنم اما علی شای احمدی در سال 1992 گفته بود که خبر آمد زراح دور بر من که شهر آرزویم در گرفته و دیگه آسمان خون میزند جوش زمین بر فرق سر آذر گرفته و شهر سوگواران سیاه‌پوش
چیسان گویم مبارک عید یار، ولی به هر حال دشمنا میخواد که ما غمین باشیم، ولی ما با وجود تمام توتا روز برای هموطنان خود تبریک میگیم. فقط با واژه‌ها، با واژه‌ها تبریک میگیم. بله. همه کلی از دل نیست میفهم که گلای کاغذی است، بوی نداره، کیفیت نداره، خیر بنده. دقیقاً. زنده باشه خالص. رسولی سید فترا با شما با همه هموطنان عزیز خود تبریک میگیم. خدا کنه که یک سال دائمی در وطن ما بیاد، وطن ما از گیر دکتر رسا برد. تشکر. خدا نگ رحمه کند، بسیار حالت بد است، بسیار شب و روز خواه نداری. نیفهم، زنده باشید. شما رو اجر بده، بسیار خدمت میکنید. سلامت باشید، زنده باشید. سلامت باشید. والا صاحب چطور بود راستی برنامه رمضانی تلویزیون چطور بود؟ خداوند خیرت بده، در برنامه رمضانی همیشه مسلسل گرفتیم، خداوند توفیق بده که سالای متمادی زنده باشی و پروگرام به می شکل پیش بری. زنده باشین. بازم پروگرام تن بسیار موفق است. صراحت لهجهت پر بسیار خوش می بی پرده صحبت کردن راست لو پر خوش می بسیار زد. انسان اگر نشرات با تمی کنه با خودم پالو نمی ری. زنده باشین. گیری نمی کنی. سلامت. تشکر. زنده باشید. یک جمع دیگی از یاران و از دوستای نازنینه که در اینجا که من ببینم ادقل شناختا از 25 سال بالاست. اینا را کسی با استعداد شما چند است؟ کل ما میگه 35. شما به تمام بگیم ایده شما مبارک. ایده شما مبارک باشه. خداوند تعطا و ولایتتان قبول کنه. سلامت باشین. به نمایندگی از این جمع، به نمایندگی از تلویزیون، به نمایندگی از تمام افغان های تورنتو خانه رفتین، دستای جنرال صاحب میبوسین، ایده برشان تبریک میگین. آقای اساس ایده شما مبارک باشه. از طریق همه تلویزیون شما و تمام ملت افغانستان ایده تبریک و تشکر. زنده باشین. خداوند جلالی کلگ خوش بگذرانه. ایدشان تبریک و به همشان و نسیجان و همکارانشان ایده تبریک میگم. سلامت باشین. سلام علیکم. ایده شما را برای برای تلویزیونتان و به تمام مردم افغانستان که در اینجا و در تمام سر دنیا هستند ایده تبریک میگم. تا عبادت هایشان خدا قبول کنند. تشکر. و تنیت برای همگی مسلمان های روی دنیا باشه. نسی جان خالد، ایده بر شما و از طریق شما بر شما مسلمان ها تبریک میگم. سلامت باشین. دروالا پیشانی تو واز بگی دیگه. اید شریف مبارک. خدا کند که اید خوب و خوشی داشته باشیم به پیروزی مردم افغانستان و اید سر تا سر دنیا و تمام مسلمین دنیا. سلامت. خوش و خوشوقت باشیم. خداوند از دیر و افغانستان بیاره و مردم مرادی مصیبت نجات. آمین. تشکر. زنده باد. ایام شریف شما. اید شما مبارک باشه. نسیم جان و خالد، تشکر از اینکه در روز عید سعید فطر در مسجد شریف مدینه نبوی آمدی. عید به تمام کافه مسلمان از طریق خود به تمام همه مردم افغانستان به خصوص تبریک میگم. خوش روزای خوش داشته باشید. جانی در مبارک چی حال ده؟ صحت شما خوب؟ ایده برای تمام افغانهای مقیم تورانتو و دون جهان تبریک میگم. و همچنان برای ایده برای تمام مسلمان افغانستان و جهان برشان تبریک میگم. ایدت مبارک. بگو ایدت مبارک. بگو دیگه، بگو عید مبارک. بگو ویدئوی گرامی سلام تقدیم میکنم. روز اول عید سعید فطر است و ما در مسجد شریف امت نبوی هستیم. جماعت اول تمام شد و دعا کردن به خاطر برگشت صلح به کشور ما، برگشت آرامش به کشور ما و نجات مردم ما از فلاکت، بدبختی و مصیبت. همونطور که ما امروز در اینجا جمع هستیم ویدئوی گرامی، در گوشه و کنار کابل هم همکاران عزیز ما جمع هستند و به عید مبارکی وطنداران خود در جاهای مختلف رفتند که ما از این لحظه از اینجا فعلا گزارش خود از مسجد نبوی ختم میکنیم، میریم به کابل، گزارشات تازه لبخند عید میبینیم، دوباره برمیگردیم در جماعت دو. پس با ما باشید. باز بار دیگر عید بر تمام هموطنان عزیز ما مبارک.
خب برادر عزیز، در این روز اولی چی میکنی؟ حالا بم غریبی زیاد چکار کنیم دیگه، از ما جیری برام دیم دیگه، خواهم یک چیزی برای شما یک چیزی گیر بیه. آها بسیار. چطور از کیک و کلچه خریدی؟ نه زیاد. خب ما از طرف سفره عید ما برای شما همه کیک و کلچه را هدیه کردیم که این میره هموطنان ما کمک کردن. زنده باشی، یک جهان تشکر. سلامت، بخیر بخوری، خداحافظ. خب امروز روز اول عید است و هموطنان های نیازمند ما در سرکان نظام کار میکنند، خیلی سخت است و ما از طرف برنامه خود که امروز اسپانسر شدند یک لبخند عید یا دسترخان عید برشان مهیا میسازیم برای هموطنان نیازمند ما. خب برادر ما نمک فروشی میکنه، امیل از امرای ما سر. خب برادر ابتدا اسمتان؟ سلیم هستم، از نمک فروشی میکنم، در مقدر پکار میکنم، دست دنیم سر پکار میکنم، امروز برای خورده میشه. خب امروز در این روز اولی چطور تو بر آمدی؟ حالا چطور کنیم، نه بری مجبوری است. بسیار خوب. ما از طرف برنامه ما لبخندید ما بر شما یک کیک و کلچه را هدیه کردیم که شما بخیر روز اول عید بسیار خوشید سپری کنیم. خدا به برکت بده می آدم دمو کمک تک تمو نمی ما ازش خوش هستیم. سلامات دادر، بخیر مصرف کنیم. خب ابتدا برادر ایام شریف عیدت مبارک، تاعت عباداتت قبول، چی میکنی بیادر؟ اینو کنه نکنه. خب در این روز اول عید بر آمدی برای کار؟ چه کنم؟ چی کردی تا بال کدام در کار کردی؟ نه کار ما نیست. خب ما از طرف سفره عید ما کیک و کلچه از براتان این امیره عیدی گفته براتان میست. سلامت، بخیر. سلام بیادر، ایام شریف عیدت مبارک، تاعت عبادات قبول، خوب است انشاءالله، بخیر جانک جور، بخیر انشاءالله. چی میکنید در روز اول عید اینجا؟ اینجا آمدیم دیگه بیا توکل به خدا، گفتیم ببینیم کاروبار شد. برای غریبی آمدی؟ برای غریبی آمدیم. آه بسیار خوب، ما از طرف یک سفره عیدی داریم، اینه میمه خواستیم که یک کیک کلچه براتان هدیه بدیم. سلامت، بخیر مصرف کنید. زنده باشید. سلامت باشید. باز هم به کمک انجمن ورزشی افغانها در تمریکای کانادا همچنان تلویزیون امید 24 و بانک سوپرمارکت کمک کرده بودن این کلچه نخود سیمیان خداوند قدرش را بسید. خداوند قدرتش جمع کرده بود. باز هم به کمک انجمن ورزشی افغانها در تمریکای کانادا همچنان از تلویزیون امید 24 به کمک کرده بود. خداوند قدرش را نصیبش کرده. این از طرف من نیست بلکه از طرف از امید کسایی کمک کرده بودند. دست افتاده امروز باز هم به کمک انجمن ورزشی افغانها در تورنتوی کانادا و همچنان از تلویزیون امید 24
و افغان سلامتی کمک کرد خداوند از شکنکوی یا کلچن، سیمیان است، ناخوت است یا سرمش خداوند مزهران باشی، کمیه باشی خیلی بگو، تشکر میکنیم از انجمن ورزشی افغان ها و همچنان است از تلویزیون امید 24 افغان سوپرمارکت اینیم و خلاص باز هم به کمک انجمن ورزشی افغان ها در تورنتوی کانادا و همچنان از طرف تلویزیون امید 24 افغان سوپرمارکت کمک کرده بود خداوند حدش نصیبش کنه یعنی بیگوچا سیمیان نخود خداوند حدش نصیبش کنه های بین خانه تان آباس هست نیران تان تشکر جهان امروز باز هم به کمک انجمن ورزشی افغان ها در تورنتوی کانادا همچنان امید 24 به کمک کرده بود این خاله کلچه نخود سیمیان یا از طرف من نیست بلکه یا از طرف از اون کسی که بود و کمک این خداوند هم تشکر خداوند بتی بگم هم به کمک انجمن ورزشی افغان ها در تورنتوی کانادا تلویزیون امید 24 و همچنان افغان سوپرمارکت به کمک کرده بود بخاطر اید خداوند حجش و نصیبش کنه این خواهد این کلچه نخود سیمیان خداوند حجش و نصیب خداوند نیک مردان از اگر بود باز هم به کمک انجمن ورزشی افغان ها در تورنتوی کانادا همچنان تلویزیون امید 24 به کمک کرده بود افغان سوپرمارکت خداوند حجش و نصیبش کنه این کلچه سیمیان نخود این از طرف ما نیست از طرف از اون سلام بده ایام شریف عید مبارک کات بادات قبول خوب است ان شاء الله بخیر جانک جوت بخیر ان شاء الله چی میگین در روز اول عید اینجا اومدیم دیگه بیا توکل به خدا گفتیم ببینیم کار باشه برای غریبی اومدی برای غریبی اومدیم ها بسیار خوب ما از طرف یک سفر عیدی داریم اینا میخواستیم که کیک کلچه برتون هدیه بدیم سلامات Usually, there is a generic message that goes around every Ramadan. And the message of this Ramadan was that this past Ramadan, it went by way too quick. And this is kind of the sentiment that almost everyone was thinking this holy month. That this Ramadan, it went by way too quick. And no doubt, my respected friends, it did. No doubt. This month, it did go by very quick. Allah Azza wa Jal, He says that the punishment is also for this dunya as well. That's not my point.
Family ties, we know it's important. I want us to imagine something else. Imagine the cutting of ties with Allah. All of these narrations, all of these verses of Quran, they speak about the importance of maintaining ties with your fellow human beings. Imagine the repercussions and consequences of cutting ties with Allah. Ramadan has just passed. But are we worshipping Ramadan? Or are we worshipping Allah? If the answer to this question is that we are worshipping Allah, then this momentum should continue after Ramadan as well. It should not stop. It should not cease. They're spending thousands of dollars hiring people to teach them how to meditate. There's articles written about it. There's people in Hollywood spending thousands and thousands and thousands of dollars a day spending time with people to teach them how to meditate. My friends, we have Salah. We have Salah. What? And that's what's happening, my friends. We must carry this momentum on. Allah Azza wa Jal, He says in Surah Al-Hadid, أَلَمْ يَأْتِنِ الَّذِينَ آمَنُوا أَنْ تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ. Allah asks us a question. It says, has the time not come for those people who have iman, for their hearts to kind of begin to shake and shiver a little bit sometimes? Has that time not come yet? He had many people working for him. So one day, you know, Al-Fulayt, you know, he lived the life of many, he had haram or halal. Don't look at the repercussions. It's extra money, we'll go for it. Whether it's involving harming someone else, harming me while I'm consuming it, whatever it is, people don't think anymore. Fulayt ibn Riyad, he had that issue. But he also had another issue, my friends. He was also, many are experiencing today. So Fulayt ibn Riyad, he had both these issues. He couldn't get married, and he couldn't, you know, he was just doing whatever he could to make money. He didn't care. So one day, you know, he had this habit. He used to jump a wall. He used to jump this one wall and go to the... For a young individual, it's much easier for them to be a friend of God than it is for an elder. Remember this. It's much easier as a young individual to be a friend of Allah than it is for an elder. Why? Because the Prophet peace be upon him tells us that God loves the worship of those who are young. God loves their worship more. Why? Because these people, young individuals, they are you. One of them has no problems. He has no sicknesses. He went to the hospital and said he had a foot infection. The doctor said, you know what? He stayed overnight. He was an athlete. He was a basketball player, a healthy guy. But he had a foot infection. He goes to the hospital, the doctor has to say that, you know, he has to stay overnight. Next day we'll discharge you. Next day you can go home. My brothers and sisters, my friends, next day did not come. He did not wake up from his sleep. 25 years old. His older brother and his mother and father, their mouths are open. They're shattered, they're broken. The people around them are in awe. And my friends, how many examples do we need? How many examples do we need? Death does not have an age. Death is not reserved for the elders. Death can come to any single one of us at any time. Throughout this year, may Allah Azza wa Jalla grant us the tawfiq and ability to renew our vows with our Creator. May Allah Azza wa Jalla grant us nearness to Him. May Allah Azza wa Jalla keep us firm and keep us strong. May Allah Azza wa Jalla keep us individuals, our young, beautiful children, our youth. As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. برادران و گرامی جوانان و نوجوانان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
عید سعید فطر به شما و به فامیل محترمتان و به تمام کافه ملت مسلمان و ملت عزیز ما افغانستان تبریک می‌گویم. برای کامل از خواهران و برادرانی که نم تشریف آوردن و میخواهند که در دوره سوابق از این مسجد کمی برایشان معلومات بدهم. در سال 1996 بنابر ازدیاد نفوس افغانها در تورنتو افغانها بایین شدند که یک مسجد داشته باشند. بنابراین بزرگان خلیفا چند تن با هم یک جای شدند و طرح مسجد را ریختند و کمیته را به نام مسجد امت نبوی ایجاد کردند و در ثبت و رجستریشن از این مسجد در دولت کانادا شروع کردن و اعانه ها و حق روزگرد های افغان های که مقیم از اینجا بود جمع آوری کردن تا بتانند که یک مسجد را یک جای را بر از او پیدا کنند و اعمال کنند. تا بالاخره در سال 1998 کمیته مسجد قادر شد که این محل را قیمت $700,000 یا $700,000 خریداری کنند و این یک سالون کلان بزرگی بود که قبلا نظام ماشینخانه بوده و معلوم است از افغانها رو برو خدا خدا در این دلیل زیادشان میبینید که بسیار نفرت و مشکلات عزیزه ای که این مسجد داشت عموما در بخش پارکینگ بود. پارکینگ‌های ما بسیار کم بود و بالاخره مسجد تصمیم گرفت که در سال 2017 تقریبا $2,000,000 خریداری کرده کرد و ساحه پارکینگ مسجد کمتر یافت. البته مسجد سالانه بسیار خدا تعداد کثیر از هموطنانگا در جماعت حاضر شده در مسجد کنیم جانیز به نشستن عبدالله گرامی در جماعت دوم نماز عید قرار داریم و امت پلیس یعنی بعد قسمی که شما میبینین هزارها هموطن ما جمع شدن در مسجد به خاطر ادای نماز و ما دوست داریم خود دعا میکنیم که الله پاک این نماز ما را به درگاه خود قبول کنه و دعا میکنیم که به زودی وطن ما آرامش اونجا جا بگیره، صلح جای بگیره و مردم ما از این رنج و بدبختی و مصیبت خلاص شد. تشکر میکنم هر تماشایتون ویدیو گرامی. امیدوار هستم که سال آخر باشه برای مصیبت و بدبختی و جنجال در کشور ما. عید سلام، عید همه مبارک. خدا کن در وطن ما همچنان که آقای خالد گفتند خدا یک سال آرامی و آرامش در کل وطن انشاءالله. تشکر. عید همه مبارک. احمدی عزیز، عید خود شما مبارک. وطن دار کل Alhamdulillah, they organized a lot of good programs, inshallah, directed and focused on the needs, on satisfying the needs, on meeting the needs of the young people growing up in this environment. So please,
supporting by participating in their programs and also by volunteering through that program in different muscular activities. Amongst you, I see our future head volunteers of the Oman Abawiya Afghan Children Charity. Please go support that organization through your generous donations, inshallah. خدا تعداد بیشماری از هموطنان ما در نماز عید امسال در جماعت ما این گرچه در جماعت هوا نام صدها هموطنان نزدیک بیایید برادران برادران و خواهران ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل قوم عيد وهذا عيدنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم باها بهم الملائكة فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله قالوا ربنا جزاؤه أن يوفى أجره قال ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يعجون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع مكاني لأجيبنهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات قال فيرجعون مغفورا لهم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وعن أنس رضي الله عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما فقال ما هذان اليومان قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبارك على سيدنا محمد وأزواجه وذريته. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. خصوصا على خلفاء الأربعة، أمين المؤمنين أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وأمين المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وأمين المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وأمين المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة، وعلى جميع الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصرنا أنت خير الناصرين، اللهم احفظنا أنت خير الحافظين، اللهم انصر المظلومين في كل مكان، واحفظ المظلومين في كل مكان، وخاصة في بلاد أهل مجلسنا يا رب العالمين، وخاصة في أفغانستان، وخاصة في العراق، وخاصة في فلسطين، وخاصة في الشام، وخاصة في سوريا، وفي كل بلاد المسلمين يا الله. اللهم تقبلنا وتقبل دعاءنا يا الله. اللهم إنا نسألك العافية، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وكل عباداتنا، وقربنا إليك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة مع أهلنا وأصدقائنا وأقاربنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم يا الله. تقبل دعاءنا ونداءنا يا رب العالمين. آمين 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 يا رب العالمين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قال الله تعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Hacım bozuk mu bu tane mi? جوان عیدتان مبارک. عید شما مبارک، عید مولای جهان، کلگی برادران و خواهران عید شما مبارک باشد. شما آیش عید شما مبارک، عید شما مبارک، عید تبریکی بتین برای کلگ، زنده باشین، سلامت باشین، خداوند شما را توفیق بده، کرامت بر آواز مسلمانان را برای کلگی برسان. سلامت باشین. تشکر تشکر. باید جان بازم میدهد مباره
عید شما مبارک. ایام شریف عید تبریکی بدین اول برای مبارک باشه. عید شما اول عید خوب برای شما و تمام ملت هم. ولی جان عید مبارک. عید شما مبارک و از طریق شما عید برای کل وطنداران تبریک میگم. سلامت باشی عید مبارک باشه نازنین. تشکر. عید شما مبارک. عید نبادار عیدت مبارک باشه. شما مبارک. زنده باشید. سلامت باشین. که کل تبارای ما برای تبریکی عید برای فارس سرکستان هستند. بدر عید شما مبارک باشه. عید شما مبارک. عید شما مبارک. ریش سفید عیدت مبارک باشن. عیدت مبارک. ما شکر ریش ما سفید دید. ما آفرین کرد ریش سفید. سلام علیکی میگون. بوینه دو تا ریش سفید. نام خود. چطور که نمودتان امیت با خدا. عید شما مبارک. هر دوی تان یکی مبارکی بتین. عید شما مبارک. عید تمام آمدشان های شجاع و دلر و شهرمند ما مبارک باشن. عید شما مبارک. تو مبارک. عید مبارک باشیم. تو رسید کتاب رمضان. دو مسجد سابق بوده اینا دیگه مسجد. دو مسجد سابق بوده. آقا بایید خوب هستی عیدت مبارک باشه بازم. زنده باشی. سلامت. تشکر. خوشحال شیا سلام عید شما مبارک باشه. عید تبریکی بدین بر دوستا. سلام علیکم و رحمت الله و تعالی برکات دوستا عزیز ان شاء الله که همه تان جور و روان صدمن باشید. عید تان از این تن برای تک تک برادرای افغان تقدیم میکنم. ان شاء الله روزای عید خوش داشته باشید. شب و روز تان بخیر. تشکر. زنده باشید. عید شما مبارک باشه. عید شما تبریک باشه برای همه گرامی. زنده باشید. سلامت باشید. نامه که چیز بچیم؟ عمران. عمران جان عید تبریکی بتی بچیم؟ نه بگو عید مبارک. سه عید مبارک. اون خنده کده بچیم دیگه تو پیشانی تارش نه. بگو عید مبارک. چای صحبت کرده عمران عید مبارک بگو. بابا و بچه چه نمود میتا که عید مبارکی میکنن. عید مبارک بچیم. روزه مکمل سی روز مکمل. دو روز پورا گرفت یک بار. خیلی خیلی تبریکی عید یاد ندارد. بر حال اونجا سلام عید شما مبارک باشه. سلامت باشین. ایام خوب عید خوش بر شما آرزو میکنم. مسعود جان عید خودت مبارک باشه. سلام عید خودت مبارک. چرا پیشانی تو چست بچین بزور آوردنت. عید شما مبارک باشه. باش نام خدا خدا خودت بلند است مجبور ما. آقای حفیظی عید شما مبارک. بزنان عزیزتان مبارک. روزه و نمازتان قبول. انشاءالله که شما این رو داشته باشید و بینیده تیمیزی رو بسیار باشید. تشکر. بیده شما مبارک دکتر سید. تشکر. ایده همه مطانه از سر سر جهان تبریک بگم. ایده خوش به همه گیتا را آزاده داریم. بیده شما سلامت باشه. ایده شما مبارک باشه و از طریق چینل شما و تمام زنده باشه. تشکر یک جان زنده باشه. عید شما مبارک باشه. مسیح جان عید شما مبارک. عید به همه وطنان گرامی مبارک باشه. ما در مسجد وقت نبوی هستیم. روزهای خوشی داشته باشید. زنده باشه. صحتی و سلامتی و عافیت به همه وطنان عزیز تقدیم باشه. زنده باشه. آکه ابراهیم عیدت مبارک باشه. عید شما مبارک. عید تبریکی بتین بر وطندارا هم به فارسی هم به ازبکی. السلام علیکم برادر اتاقلر بیرام دل مبارک بستن. عید شما مبارک. روزه و نماز در قبول. همتنان عزیز خوشحال هستم که روز بادم مثل جان خالد در با همتنان خود دیمون. تشکر. سلامت باشم. زنده باشی. عید شما مبارک. السلام علیکم. عید ایام شریف همتنان عزیز عید تان مبارک. روزه و نماز تان قبول. طاعت و عبادت و همه شما عید مبارک. زنده باشی. سلامت باشی.
های صاحب سلام درد میکنم برتون، واقعا کیف کردیم، بسیار نماز پر کیف خواندیم. حالا دوست داریم که یک پیام شما رو مشخص برای هموطنان خود داشته باشین در رابطه بید. بفرمایید. ما به همگی و هموطنان ما و دوستای عزیز ما عید مبارکی میگم، تعمید تبریک میگم به همه. خداوند انشاءالله قبول کنه تا عبادت ها و مخصوصا دعاها، خداوند دعاهای همگی را قبول کنه انشاءالله. ما را یک توفیق بده که انشاءالله تعالی تا دیگر رمضان باشیم و عبادت انشاءالله در جریان انشاءالله دائمی باشه و خیر و خوبی انشاءالله. ما خوشبخت هستیم آقا صاحب که الله پاک هم یک جان نازنین برای ما رسانده که امام ما باشه. خوبی شما سلام محترم، بازم عید شما مبارک باشه. تشکر. ایام خجسته عید فطر به تمام ملت افغانستان در سراسر دنیا تبریک میگم، آرزوی موفقیت و خوشی برای همگی دارم. تشکر آصف. با تقدیم سلام خدمت شما نصیر جان و تی وی 24 که همیشه فعال بودید در کمیونیتی افغانا. عید سعید فطر خدمت هموطنان عزیزم تبریک و تهنیت عرض میکنم. امید در آینده ها هموطنان ما یک عید خوب خوش داشته باشند. تو شما با اوشان یک جای تجدید کنید. سلامت باشید. آقای فیزی پیشتر شما تبریکی دادید که گپ دیگه خود دلتون نمونده. کلام گپ دیگه ندارم. عیدتان پر از خوشی و سلامت باشه. ویکندم بخیر پیش روی است. از این روزهای خجسته لذت ببرید. خب ما که شما یک دو دقیقه با تنا صحبت میکنم برای هموطنان. تشکر. عید شما آقای صاحب خالد سلام علیکم. عید شما مبارک باشه. شما این تبریکی ده بتین باز برین بخیر خود برای شروع کنین. خب بسیار خوب بدین وسیله از طریق خالص محترم ایام سعید عید فطر به تمام هموطنان خود در کافه هر جایی که هستن کافه ملت اسلام تبریک میگم. خداوند طاعت و عبادتشان را قبول بکنه. بسیار تشکر از و اگر دعایی که در اونجا میکنین دعایی که کنین چی دعا میکنین امروز؟ دعا یک اتحاد اتفاق و فقر زدایی از افغانستان و یک حکومت خوب قوی و با پایه های وسیع و دور از این جنجال هایی که امروز ما شده. تشکر. زنده باشین. وای جان سلام. سلام نسیم آقای گل خوب هستی؟ چطوری؟ عیدت مبارک باشه. عید خوشی داشته باشیم. سلامت باشی. اجازه سوید مبارک. جان دنجور است. سلام. زنده باش. تشکر. سلامت باش. دقت. وای جان خوب هستی؟ وطنداری کنه عیدت مبارک، خوشی و دید و عیدت
Yeah, boss.